با نام و یاد خدای مهربان. سلام دانش آموزان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه و آماده باشید تا با همدیگه بریم سراغ صفحه 6 از کتاب ریاضی پایه 8 که در این صفحه قراره که با اعداد گویا آشنا بشیم. یادتونه صفحه های قبل با همدیگه اعداد صحیح و طبیعی رو بررسی کردیم، تعریفایی برای اونها دادیم، مثالهایی برای هر کدوم از اونها زدیم. توی این صفحه میخوایم به عددهای گویا بپردازیم. عددهای گویا به عددهایی گفته میشه که ما بتونیم اونها رو به شکل کسری بنویسیم. کسرهایی که صورت و مخرج اونها عددهای صحیح باشن و مخرجش صفر نباشه. در واقع عددهای گویا میتونن همه کسرهایی باشن که تا به حال دیدیم. اعداد مخلوطی که تا به حال دیدیم، اعداد اعشاری، مثلا 4 پنجم، 7 دهم، 2 1 دهم، منفی 6 دهم، منفی 2 هفتم یا رادیکال 36 به روی 9. همه اینها میتونن اعداد گویا باشن. نکته مهم این که ما میتونیم هر عدد صحیحی رو هم به شکل عدد گویا بنویسیم، درسته؟ هر عدد صحیح یه عدد گویاییه که مخرج اون 1 بوده. یعنی در واقع میتونیم بگیم همه عددهای صحیح ما هم عدد گویا هستن. چرا؟ چون مثلا عدد 8 رو در نظر بگیرید که یه عدد صحیحه. میتونیم به شکل کسری اون رو بنویسیم؟ بله، میتونیم بگیم 8 یکم. بنابراین میتونیم بگیم یک عدد گویا هم هست. بریم در ادامه با اعداد گویا و نحوه نوشتن اونها، قرینه اونها، روی محور نشون دادنشون بیشتر آشنا بشیم. توی فعالیت اول به ما گفته شده که نقطه هایی که روی محور مشخص شدن چه عددهایی رو نشون میدن؟ همیشه وقتی که محوری به ما میدن، اولین کاری که میکنین قسمت‌های اصلی و واحدهای کامل اون رو بنویسین که بعد یه وقت اشتباه نکنین. بیایم از سمت چپ با هم دیگه این اعداد رو روی محور بررسی کنیم. این عدد الان اینجا به ما داده شده عدد منفی 2، درسته؟ خب حالا بگید ببینم اگه قرار باشه این رو به شکل کسری بنویسیم چطوری بنویسیمش؟ خب مخرجش باید چند باشه؟ یه دقت بکنید. چون هر یک واحدش به 2 قسمت تقسیم شده پس مخرجش میشه 2. پس من مخرج رو 2 را نظر میگیرم. صورت هم چنده؟ از 0 میشماریم میایم تا برسیم بهش. 1 2 3 4 منفی 4 دوم. یادم نمیره منفیشو بذارم. خب عدد بعدیم که 0. عدد بعدی من میشه 1 که حالا بچه اینجا 0 هم میتونیم به شکل 0 دوم بنویسیم دیگه. یادتون هست دیگه مخرجی که ما اینجا در نظر میگیریم به قسمت هایی که توی هر یک واحد برای ما در نظر گرفتن. چون یک واحدمون 2 قسمت شده پس مخرجمون هم میشه 2. عدد بعدی ما میشه 1 و 1 دوم که اگه بخوایم اون رو به شکل کسری کنیم میگیم 1 2 تا 2 تا با یکی 3 تا، یا اینکه میتونیم بگیم از 0 بشماریم ببینیم چند تا واحد ریز اومده جلو، چند قسمت اومده جلو. 1 2 3 قسمت، 3 دوم میشه. بعدی میشه 4 و 1 دوم که میتونیم به جاش بگیم 4 2 تا 8 تا با یکی 9 تا، یا اینکه بشماریم از 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 قسمت کوچیک اومدیم جلو پس میشه 9 دوم. خب اینجا بچه من اشتباها نوشتم 5 دوم، شما اصلاحش کنید چون الان دیگه توی فیلم نمیتونم اصلاحش کنم. 9 دومه بچه ها، شما درستش کنید و بنویسید 9 دوم. بریم برای ادامه. اینجا که عدد ما هست منفی 1، اما اگر قرار باشه این رو به شکل یک عدد کسری بنویسیم باید مخرجش رو چند در نظر بگیریم؟ چون هر یک واحد ما 1 2 3 قسمت شده پس مخرج رو 3 در نظر میگیریم. منفی رو یادمون نمیره بذاریم و میشه منفی 3 سوم.
درست شد. بریم برای بعدی. چند تا قسمت رفته جلو؟ 1 2 قسمت. پس میشه 2 مخرجمون هم که 3 هست 2/3. بعدی میشه 1 و 1/3 که اگه بخوایم اون رو به شکل کسرش کنیم میشه 4/3. برای بعدی هم که 2 واحد کامله. حالا اگه بخوایم کسری بنویسیمش میشه چی؟ میشه 6/3. درسته؟ پس بنابراین دقت بکنیم که میتونیم ما همه عددهای صحیح رو به شکل کسری هم بنویسیم. بچه‌ها من بازم بگم اینجا رو عدد رو تغییر بدید 9ش کنید. خب قرینه هر عدد رو روی محور پیدا کنیم و تساوی اون رو مثل نمونه کامل کنیم. یه سری محور اینجا به ما نشون داده 4 تا محوره که توی این 4 تا یه سری عدد رو داده، عددهای گویان به شکل کسری عدد مخلوط و قرار قرینه اونها رو ما هم پیدا کنیم و بنویسیم. خودش 1/2 رو داده اینجا بوده. بعد گفته قرینه 1/2 میشه -1/2. برای پیدا کردن قرینه میدونیم که هر چقدر از 0 فاصله داشته باشه از سمت راست، از سمت چپ هم باید همونقدر فاصله پیدا بکنه. یا اگر از سمت چپ به ما نشون داده باشه از سمت راست هم همونقدر فاصله پیدا کنه. اینجا 1 و 1/2 رو به ما نشون داده یا همون 3/2. قرینش با توجه به این واحدها اینجا میشه -1 و 1/2. خب اینجا گفته 2/3. خودش به ما 2/3 رو نشون داده. -2/3 یعنی اینجا میشه. ببینید 2 واحد از این ور به سمت راست رفتیم. 2 واحد هم اینجا باید بیایم پس به سمت چپ از 0 میشه پس -2/3. بعدی بوده 4/3 اینجاست یا 1 و 1/3. این ورم باید دقیقاً قرینش نسبت به 0 بیایم به سمت چپ. چون قرینه های ما همیشه نسبت به 0 هستن مگر اینکه یه وقت سوال از ما چیز دیگه ای بخواد. پس میشه -4/3. قرینه اعداد رو ما نسبت به مبدأ یعنی نسبت به 0 بیان میکنیم. به این ترتیب می توانید قرینه همه کسرهایی که با آنها آشنا شده اید رو بنویسید. قرینه 0 بچه‌ها همیشه خودشه، همون 0. منفی مثبت نذاریم برای 0. قرینه 2 و 1/5 میشه -2 و 1/5. قرینه 1 و 9 میشه 1 و 9 یا مثبت 1 و 9. حالا میشه مثبتش هم نذاشت. قرینه 100 میشه -100. سوال شماره 4 گفته کسرها را به عدد مخلوط و عدد مخلوط را به کسر تبدیل کنید. بلدیم دیگه. 3 4 تا 12 تا با یکی 13 تا. پس توی مخرج 4 رو میذاریم. صورتمون هم 13 رو میذاریم. -7/5. اول منفیش رو بذاریم یادمون نره. خب حالا باید بیایم تو ذهنمون 7 تا تقسیم بر 5 کنیم. توی 7 تا چند تا 5 تا داریم؟ چند تا 5 تای کامل داریم؟ یه دونه. 5 تا توش داریم. خب اگر که ما 7 تا تقسیم بر 5 کنیم میشه 5 تا 5 تا از 7 کمش کنیم میشه باقی ماندهمون 2. باقی مانده رو میایم توی صورت می‌نویسیم میشه 1 و 2/5. 14/3. دوباره باید بیایم 14 رو تقسیم بر 3 کنیم. توی 14 چند تا 3 تای کامل داریم؟ چند تا؟ 4 تا دیگه. 3 4 تا 12 تا. چند تا میمونه؟ 2 تا میمونه. پس میشه 4 و 2/3. اینجا هم یادمون نره منفی رو بذاریم. میگیم 2 3 تا 6 تا با یکی 7 تا میشه -7/3. سوال شماره 5 میگه نقطه هایی که روی محور مشخص شدن چه عددهایی نمایش میدن؟ از این عددها کدوم صحیحن کدوم غیر صحیح؟ همیشه گفتم اولین کاری که میکنیم بیایم محورمون رو کامل کنیم. اینجا میشه -2 اینجا هم 2. چون خود اینجا برامون محور رو دقیق نشون داده دیگه. این خطایی که یه مقدار بلندتر هستن واحدهای کاملمون هم خطای کوچیکتر تقسیم بندی های هر واحده. از سمت چپ شروع کنیم. اینجا میشه -1 و چند تاست؟ 1 2 3 تا اومده. 3 مخرج باید چند تا باشه؟ 1 2 3 4 قسمت شده. پس میشه -1 و 3/4. خب اگه اینو بخوایم به شکل عدد مخلوط بنویسیم هم میتونیم بگیم -7/4. بعدیش چیه؟ -1 و 1/4.
همه قسمت هم بچه همه واحد همون اینجا 4 قسمتی شدن. گاهی اوقات در برخی از محورها هر واحد رو تقسیم بندیاش با واحد دیگه متفاوته، ولی اینجا همشون 4 قسمتی هم. منفی 1 و 1/4 که همون منفی 5/4. اینجا چیه بچه ها؟ بازم منفیه، اما منفی 2/4 که اگه بخوایم ساده‌ش هم کنیم میتونیم بگیم منفی 1/2. اینجا هست 1/4. ساده تر از اینم نمیشه. اینجا چی؟ 1 و 3/4 که میتونیم بگیم 7/4. قرینه همین 7/4 منفی 7/4 بچه ها. این دوتا رو نشون داده، هم خودش و هم قرینه‌شو. اینجا هم 2 واحد کامله، درسته؟ 2 واحد کامل یعنی 8/4 اینجا، چون که مخرجمون 4 بوده. حالا بگید کدوما صحیحن؟ کدوم یکی از این عددا صحیحن؟ عدد صحیح یادمونه چیا بودن دیگه؟ اینجا فقط 8/4 یعنی همون 2 ما عدد صحیحه. بقیه اینها غیر صحیح هستن که دیگه بهشون نمیگیم عدد صحیح، میگیم عددهای گویا. در صفحه‌های بعدی با عددهای گویا بیشتر آشنا میشیم. برای همتون آرزوی موفقیت میکنم. خدا نگهدار.